هی چی شده؟ آها از دوری من گریه میکنی؟ یا واسه عروسی تمرین میکنی؟ تو همیشه انقدر خوشخیالی. آره؟ چون آدم خوشخیال میتونه خوشحال باشه. تو هم یه خورده خوشخیال باش. من نمیتونم مثل تو باشم که با خیال بافی خوشحال باشم. عجب. پس میخوای بگی منی که رویای عشق تو رو دارم خب احمقانه فکر میکنم؟ گفتی عشق؟ آره عشق. عشقه که بینمون یه رابطه قوی به وجود آورده. اون عشقی که الان دلیل زنده بودنمونه. عشق همیشه قربانی میخواد و آدمو وقتی به گریه میندازه که دوتا عاشقو از هم جدا کنه. حالا لازمه همینجوری هی ضد حال بزنی؟ میدونی وقتی حرف از جدایی بزنی چی میشه؟ انگار روحم از بدنم جدا میشه. نکنه تو میخوای من از دوری و جداییت بمیرم ها؟ باشه ولش کن، من میرم برات قهوه درست کنم بیارم. اول جواب منو بده. ببین این درست نیست که اینجا تنهایی باهات وایستم و از این حرفا بزنم. لطفاً درکم کن و خودت فکر کن که چقدر عجیب به نظر میاد که من و تو اینجا تنها وایستیم و از این حرفا بزنیم. مامان و بابام کجا؟ اونا ندیدن تو بیای اینجا؟ نمیتونم. من ندیدمشون. شاید بدون تو هیچی رو نمیتونم ببینم. و اگه انقدر از حرف زدن با من ناراحتی من دیگه نمیام باشه؟ خوبه؟ من میرم. باشه به حرفم گوش کن. لطفاً وایستا یکم قهوه بخور. من قهوه نمیخوام. خیلی ممنون. حتی سایم، دیگه نمیخوام خواهش حرف میکنم، بزنم. خواهش ولم میکنم. کن.